بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته به بحث شهادت در اسلام رسیدیم. این بحث بسیار وسیعی که در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی به اون اشاراتی شده است. بحث شهادت در اسلام بحث بسیار مهمی است که الله ذوالجلال بندگان خودش را در مورد گواهی دادن، در مورد شهادت دادن راهنمایی و ارشاد فرموده و بیان فرمودند که هرگاه که بین دو فردی معامله داد و ستدی انجام بگیرد، برای اینکه در واقع مشکلی پیش نیاید، کدورتی حاصل نشود، برای رفع این گونه مشکلاتی که ممکن است ایجاد شود در مورد اون معامله و داد و ستدها، یک نوشته‌ای باشد، یک گواهی باشد تا در صورت بروز اختلاف مرجعی باشند برای حل این مشکل. این یک مورد. مورد دوم که در مورد جانب شهادت به اون اشاره می شود این است که در دین مبین اسلام بحث شهادت یک بحث مهمی تلقی شده است و در مورد پاره ای از قضایای مختلف، چه در اثبات هلال ماه، چه در مورد اثبات هلال ماه آغاز ماه مبارک رمضان و یا پایان ماه مبارک رمضان، و چه در مورد مسائل معاملات و چه در مورد مسائل مرتبط به امور قضایی و جزایی و چه در مورد مسائل مرتبط به امور خاص خود زنان و در مورد مسائل قتل و غیره و در مسائل دیگری. این است که این بحث ها به طور کامل و روشن بیان شده است که در این جانب از قضایا چنین گواهی بایستی فراهم شود. حال در مورد این قضایای مختلف بحث شهادت هم متناسب با وضع اون حالتها باز هم فرق و تفاوت دارد. در پاره ای از قضایا گواهی زن مطرح است، در پاره ای از قضایا گواهی زن مردود می باشد، در پاره ای از قضایا گواهی زن نصف گواهی مرد است و در قضایایی هم فقط و فقط گواهی زنان مطرح می باشد. و در مورد این مسائل در نشست‌های گذشته به اون به طور مفصل اشاراتی شد. اکنون در این مورد شبهاتی القا می شود، شبهاتی رد و بدل می شود بر این که دین مبین اسلام در پاره ای از قضایا که مرتبط به حقوق زنان می باشد اجحاف نموده است. اینجاست که این مسائل زیرکانه توسط دشمنان اسلام عنوان می شوند. دشمنان شکست خورده دیروز و امروز، دشمنانی که در واقع از ریشه‌کن کردن دین مبین اسلام
و ضربه وارد کردن به قرآن و سنت مأیوس و ناامید شدند و مشاهده میکنند بر این که با وجود این همه مشکلات در جوامع اسلامی، با وجود این همه اختلاف و نزاع و درگیری ها و جنگ ها در بین جوامع اسلامی، اما باز هم مشاهده می شود که مسلمانان به قرآن خودشان، به سنت پیغمبرشان پایبند می باشند و نه تنها این امت اسلامی از بین نرفته، هلاک نشده، بلکه این امت بیمار می شود اما بهبود می یابد. این امت بیمار می شود اما هلاک نمی شود. چرا که امت محمد مصطفی علیه السلام مستند بر یک امر گرانبهایی است، به یک امر گرانبهایی به نام قرآن و سنت استدلال می کند. تکیه و مرجع اونها وحی است. این وحیی است که از جانب الله واحد عزوجل نازل شده است. از این بابت محال است این امت نابود شود. از این بابت محال است که این امتی که دارای این فرهنگ عظیم و این سرمایه عظیمی از روایت‌های صحیحی که از جانب رسول الله علیه السلام ثابت شده است و این سرمایه عظیم و این معجزه بزرگ قرآن کریم و مسلح شدن هر مسلمانی به این دو امر گرانبها یک قوت دلی میدهد برای یک مسلمان. در واقع یک انرژی مضاعفی به او تزریق می کنند. از این رو دشمنان اسلام از این که بیایند و با مسلمانان وارد بحث و گفتگو شوند عاجز و نتوانند. از این رو دشمنان اسلام بر این که بیایند در مقابل مسلمانان در واقع وارد بحث و جدل و یا این که در مورد هر قضیه از قضایا رو در رو وارد عمل شوند عاجزند. از این رو وارد فازی دیگر از مخالفت می شوند تا اینکه در واقع از رویارویی با یک مسلمان پرهیز کنند، اجتناب ورزند، چرا که میدانند در مقابله و در رویارویی و در باب بحث و جدل و گفتگو کم می آورند، عاجز خواهند شد و اینجاست که وارد فازهای دیگری می شوند و اون القا کردن شبهات به طور زیرکانه تا اینکه بتوانند درصدی از مسلمانان به خودشان هم فکر کنند، به خودشان به لحاظ فکری ملحق کنند. یکی از قضایای مهمی که دشمنان اسلام بر اون تأکید می کنند این است که وارد این قضیه حقوق می شوند و عنوان می کنند بر اینکه حقوق زن در اسلام پایمال شده است و اینجاست که شروع می کنند به شمردن یک سری مسائلی که بنا به زعم خودشان بر اینکه این مسائل در دین اسلام فقط و فقط جانب قشر مردان گرفته و در مورد قشر زنان اونها را نادیده گرفتند، در صورتی که چنین نیست. یکی از این
موارد و بحث‌های مهمی که عنوان میکنند برای شکار کردن افراد ضعیف مسلمان و به ویژه از قشر زنان این است که عنوان میکنند که بله بیایید شما ای قشر زنان توجه کنید، شما که تابع اسلام هستید و به قرآن معتقدید و به سنت پیامبرتان پایبندید، خب چگونه همین دین اسلام شما فقط و فقط در مورد حقوق قشر مردان در نظر گرفته و شما قشر زنان اصلا اعتباری و ارزشی برای شما قائل نشده؟ و اینجاست که وارد این گونه القا نمودن شبهات می شوند و می گویند در بحث شهادت این است که در مواردی می بینیم که چرا شهادت یک زن نصف شهادت یک مرد است؟ چرا در قضایای شهادت زن اصلا در واقع پذیرفته نمی شود؟ و اینجاست که متاسفانه بعضی از خواهران مسلمان ما، بعضی از دختران عزیز ما، به خاطر اینکه به علم شرعی و به خاطر اینکه به امور قرآن و سنت آگاهی ندارند، مسلح نیستند، اینجاست که دچار شک و تردید می شوند، دچار وسوسه می شوند و فکر می کنند که دشمن راست می گوید و فکر می کنند همین شبهاتی که از طرف دشمن القا می شود در واقع درصدی از صحت داشته باشند، در صورتی که عاری از صحت می باشند. این خواهر مسلمان نمیداند که چنان که در مورد یک سری قضایایی از گواهی دادن معاف شده، این حقی از حقوق اوست. این یعنی این که در واقع ارزش بودن یک زن در اسلام میرساند. این است که دین اسلام نگاهش نگاه مثبتی به قشر زنان می باشد. از این بابت که در بعضی از این قضایا اونها را از گواهی دادن معاف دونسته، معاف کرده، چرا که به شرایط روحی روانی اونها، با شرایط روحی روانی اونها سازگار نیست. به عنوان مثال در مورد جنایت ها، در مورد قتل اینجاست که و یا در مورد مسائل مرتبط به فحشا، زنا و الی آخر، اینجاست که شهادت و گواهی یک زن پذیرفته نمی شود. اصلا زن به گواهی در چنین مواردی مطالبه نمی شود. چرا؟ این یک نوع، اگر به اصل قضیه بازگردیم و خوب دقت کنیم، این یک نوع حقی از حقوق زنان است. این یک نوع اکرامی است از جانب اسلام به قشر زنان می باشد. این یک نوع مدالی که اسلام به قشر زنان بخشیده است. چرا که به عنوان مثال در مورد قضایای مرتبط به امور فاحشه به هیچ وجه از یک زن درخواست نمی شود که در این قضیه بیاید و گواهی دهد، شهادتش ابراز کند. چرا؟ به خاطر اینکه این دین اسلام از روی احترام و بزرگ داشته به قشر زنان اونها را از این مورد معاف دونسته. شرم و حیایی که در وجود یک زن می باشد مانع از گواهی دادن در مورد این گونه قضایا می شود. چگونه یک بانوی بیاید و در مورد یک ماجرا و داستان مرتبط به یک فاحشه نزد قاضی به طور مفصل و روشن گواهی و شهادتی ابراز کند؟ با شرم و حیای یک زن مسلمان سازگار نیست. و اینجاست که دین مبین اسلام اونها را از گواهی دادن در این جانب از قضایا معاف دونسته.
حال هر کدام از ما بایستی برای خود سوالی مطرح کند: آیا این حقی از حقوق زنان سلب شده در این قضیه و یا اینکه خیر، بلکه از روی احترام به قشر زن آنها را معاف دونسته شدند؟ ثانیاً در مورد امور جنایی، قتل و غیره، باز هم یک زن با توجه به شرایط خاص هورمونی، با توجه به شرایط خاص اندام هیکلی و با توجه به شرایط خاص حالات روحی و روانی او، باز هم از مشاهده چنین جنایت هایی ناتوان است. چرا که قشر زنان به عاطفه معروفند. عاطفه نزد زنان بیش از عاطفه نزد مردها می باشد. از این بابت بزرگان ما همیشه توصیهشان بر این است و مؤکداً توصیه میکنند بر این که کاش که مسلمانان ما قشر زنان و قشر مردان این قضایا را درک میکردند و برای حل مشکلات بین زن و مرد اینجاست که عاطفه زن در کنار عقل مرد قرار داده شود و اینجاست که تمام مشکلات حل خواهد شد. و زمانی که عنوان می شود که عاطفه نزد زنان بیشتر است، چنین نیست که عقل نزد زنان ضعیف می باشد یا اینکه نیست، نه، چنین نیست. به طور عموم عنوان می شود، بلکه چه بسا حالتهایی داریم که حالتهای خاصی وجود دارند که یک زن عقلش نسبت به یک مرد بیشتر می باشد، اما به طور عموم عاطفه نزد زنها بیشتر است. و چه چیزی باعث می شود که در اتخاذ تصمیمات ضعیف عمل کنند و یا موفق نشوند در اتخاذ این مسائل تصمیمات؟ این است که یک سری مسائلی از قبیل عذر شریک نزد زنان می باشد، حمل و بارداری، زایمانی و الی آخر، اینها همه مسائلی هستند که بر حالات روحی روانی یک زن تأثیرات منفی میگذارند و در نتیجه زن نمیتواند همانند مرد موفق شود در تصمیم گیری. از این بابت عنوان می شود که عاطفه نزد زنان بیشتر می باشد. همین بحث مهم به نشست آینده واگذار می کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.